سلام خدمت تمامی بینندگان عزیز، امیدوارم هر جا که باشید حالتون خوب باشه. این کانال Hcrnews هست و امروز با آموزش تغییر رنگ ابجکت در ادوب فتوشاپ در خدمت شما هستیم. خب حالا ابجکت چیه؟ ابجکت یه چیزی داخلی است که میخواید رنگش رو تغییر بدید. مثلا یه ماشین، این عکسی که اینجا میبینید این ماشین مثلا رنگش رو عوض کنید، یا هرچی، مثلا یکی لباسش قرمز میخواید لباسش رو سبز کنید یا حالا هر رنگی. اینا مثالا میگم. خب قبل از اینکه بریم سراغ آموزش، اگه کانالم سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید تا وقتی ویدیوی بعدی رو گذاشتم براتون نوتیفیکیشن ارسال بشه و تشریف بیارید و ویدیو رو ببینید. خیلی خوب، بریم سراغ ویدیو. خب اول از همه عکس مورد نظرتون رو اینجا میارید. خب وقتی که آوردید باید ما این ماشین رو سلکت کنیم. از قسمت سلکت روی کالر رنج کلیک کنیم. اینجا 3 تا چیز هست، 3 تا دکمه که یکیشون عکس قطع شکونه، 2 تا هم قطع شکن ولی یه مثبت و یه منفی. خب ما روی این نگهش داشتیم. الان روی قسمتی مثلا که فکر میکنم زیاد توی ماشین هست میزنم، مثلا اینجا. خب همطور که میبینید اصلا کلش سیف نشد، برای همین باید از به اضافه استفاده کنم. خب بعضی قسمت هاشو سلکت میکنم که فکر میکنم خیلی زیاد هست و اوکی رو میزنم. خب بعد از این قسمت ویو ساتوریشن رو بزنید. از این قسمت هم میتونید رنگش رو عوض کنید، ولی همطور که میبینید برای اینکه اینا هم رنگ اینن، یک کم رنگشون شبیه به اینه، هم سلکت شدن و رنگ اینا هم اینطور میشه. خب برای من اینو ست میکنم. خب آلت رو نگه میدارم و روی این کلیک میکنم. همطور که اینطوری شد. خب حالا روی این کلیک کنید و رنگ رو سیاه کنید. و من الان اینو بزرگترش میکنم. فکر کنم الان خوبی. قسمت هایی که نمیخوام رو با رنگ سیاه میپوشم، ولی ماشین رو نباید. کوچکتر میکنم. اینم پاک میکنم. ببینم دیگه چیزی نمونده. خب ماشینم بعضی قسمت ها باید اول رنگ و سفید از اینجا انتخاب میکنم. خب الان مثلا این ماشین اینجا رو سلکت نکرده، الان من اینا کوچکترش میکنم. خب الان خوب رنگ اینو سفید میکنم. جاهایی که فکر میکنم خوب سلکت نشدن رو سفید میکنم. خب من اینجاها رو سفید کردم. میتونید کل ماشین هم سلکت کنید، اشکالی نداره. خب دوباره الان آلتو نگه میدارم و روی این کلیک میکنم. خب الان رنگشو عوض میکنم. همینطور که میبینید فقط رنگ ماشین عوض میشه، دیگه هیچ چیزی عوض نمیشه. مثلا من یه رنگی انتخاب میکنم، مثلا این رنگ. ماشین همینطور که میبینید قرمز شد، خیلی هم طبیعیه. این انعکاس نوری که به این پنجرش زده هم قرمز شد. الان تفاوت رو ببینید. خب الان اینجا ماشین زرد بود، الان قرمز شد، خیلی هم طبیعی. رنگ چراغاش هم عوض نشد چون اونا رو
سفید نکردم. خب برای سیو کردنش هم از قسمت فایل روی سیو از کلیک میکنید. مثلا اینجا میخواید سیوش کنید. خب اینو روی قسمت عکس ها کلیک کنید. ببینیم کجا. خب اینو PNG هم میتونید. خب مثلا اسمی براش میذارم، مثلا مینویسم Hcrnews، سیوش میکنم. خب این عکس هم سیو شد. همینطور که میبینید خیلی عالی دارم. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما بودید. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. اگه از ویدیو خوشتون اومده بود حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانالم هم سابسکرایب کنید اگر سابسکرایب نکردید، زنگوله رو هم بزنید تا وقتی ویدیو جدید رو گذاشتم براتون یه نوتیفیکیشن ارسال بشه و تشریف بیارید و ویدیو رو ببینید. اگه هم سوالی بود توی کامنت ها بهم بگید، حتما جوابتون رو میدم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.